طرف زن مهدی بلیغ باشه و کلی ماجرا. اگه بلیغو نمیشناسید معرفی میکنم خدمتتون. همونی که تو بزرگترین کلاهبرداری تاریخ ایران تونست کاخ دادگستری رو بفروشه. حالا این خانم که زنشه تو مدتی که این آقا زندانه بهش خیانت میکنه. فکر میکنید آرسن لوپن ایران وقتی از زندان اومده بود بیرون به اولین چیزی که فکر میکرد چی بود؟ درسته، انتقام. با من باشید تا داستان 30 سال ترس از مرگ رو براتون تعریف کنم. عزیزای کارگاه اسپیتی، سلام به روی ماهتون. حالا احوالتون چطوره؟ خوش اومدین به کانال خودتون. جونم براتون بگه داستانای زیادی در مورد مهدی بلیغ یا همون آرسن لوپن ایران شنیدیم، ولی کسی که امروز میخوایم در موردش صحبت کنیم آدمیه که هرچند عشق بلیغ بوده و نقش مهمی هم تو زندگی این آقا داشته، ولی داستان زندگی خودش تا حالا تو سایه و سکوت مونده و کسی چیزی در موردش نگفته. هما همسر مهدی بلیغ خیلی وقتا پیش اومده به یه شخصیت که به دلایل مثبت یا منفی چهره شده کلی توجه میشه و در موردش تحقیقات زیادی انجام میدن، ولی یه بخشایی از زندگی اون آدم مربوط به نزدیکترین آدما بهش همیشه تو سایه میمونه و هیچ وقت در موردش چیزی نمیشنویم. آدمایی که حضورشون تو زندگی اون آدم معروف تاثیر مهمی داشته و شاید وجود اونا مسیر زندگی طرفو عوض کرده. برای من که همیشه خیلی جذاب بوده که یکی نور بندازه تو اون سایه ها و من در مورد اون آدم یا آدمای خاص چیزی بشنوم. ما امروز به کمک نوه هما که البته نسبت خونی با مهدی بلیغ نداره و مربوط به ازدواج بعدی هماست، میخوایم با زندگی این خانم و رابطش با آرسن لوپن ایران آشنا بشیم. فقط اینو بهتون بگم که به خواست ایشون و برای احترام به حریم شخصیش اسمش تغییر پیدا کرده. قبل از هر چیزی ازتون تشکر میکنم بابت همراهی، حمایتتون از کانال با لایک و سابسکرایب و کامنت. لطفا زنگوله رو هم بزنید تا ویدیوهای جدید رو از دست ندید. بریم بشینیم پای صحبت‌های مهتاب که حرفای خیلی جدیدی داره در مورد مادر بزرگش و مهدی بلیغ انگار با مهدی نظری و هوشنگ مجتبی ستایی باند رو اداره میکرد. اونا قرار گذاشته بودن که اگه هر وقت هر کدومشون افتاد زندان بقیه حسابی براش خرج کنن و وکیل بگیرن و بیارنش بیرون. مهدی بلیغ که میبینه خبری نشد نامه میده به برادرش که برو به رفیقای من بگو پس قرارمون چی شد، ولی جواب برادرش اصلا خوشایند نبود و میفهمه مهدی و هوشنگ در نبودش همه دار و ندارش رو بین خودشون تقسیم کردن و یه لیوان آبم روش. هوشنگ علاوه بر این که پولاشو بالا کشیده زنش هم فریب داده. آره ببخش مادر بزرگ تو. بعدش هم فلنگو بسته و رفته پاریس. اینا درسته. مادر بزرگت هیچ وقت در مورد رابطش با هوشنگ حرفی نزده که چی بوده ماجرا؟ نه، مامانم میگفتش که مادرش اصلا کلا به هیچکی رو نداده بوده که در این مورد سوالی بکنن. خب بلیغ از زندان میاد بیرون، از اینجا بگیم. خلاصه که مهدی بلیغ از زندان آزاد میشه، البته با دلخوری و کینه و نقشه برای انتقام. اولم از مهدی نظری شروع میکنه که هم دم دست بوده، هم اصلا ازش توقع نداشته همچین نامردی رو، چون رابطش با اون خیلی برادرانه بود. اون اولین کاری که میکنه این بود که یه خونه تو قلهک اجاره کنه. بعدش هم با کلی پیغام پسخام مهدی نظری رو میکشونه اونجا. این مدلی که بابا بی خیال، حالا یه چیزی شده، دنیا که به آخر نرسیده، من که از تو به دل نمیگیرم. یه نقشه اساسی دارم و یه پروژه سرقت تو، ولی بدون تو که نمیشه. بیا که فقط کار ما دوتاست و اگه بگیره 2 برابر هر چیزی که رفته برمیگرده سر جاش. مهدی نظری که میدونست مولای درز نقشه های این آدم باهوش نمیره وسوسه میشه. پیغام میفرسته که فلان روز میام دیدن. روز موعود که میرسه بلیغ با روی خوش بدون نشون دادن دلخوری و کینه‌اش میره به استقبال مهدی نظری که خیالش رو راحت کنه. قضیه انتقام گیری نیست. اونم وقتی بلیغ بهش میگه بریم زیر زمین که هیچ کی حرفمون رو نشنوه قبول میکنه. بلیغ حالا که خیالش راحت شده بود کسی صدای این بی‌نوا رو نمیشنوه، بعد از انواع و اقسام شکنجه ها با وصل کردن سیم برق به بدن مهدی نظری میکشدش و دستاشو با همون سیم برق میبنده و کف زیر زمین چالش میکنه و بعدش هم یه چای دبش قند پهلو میخوره و نوک سیبیلشو میتابونه و میگه این حالا مونده اون یکی‌ها دارم براتون. بعد از مهدی نظری نوبت هما بود. مادر بزرگم هم همین فکر رو میکرد، چون که هوشنگ فرانسه بود و فقط همون میموند. من شنیدم وقتی مهدی بلیغ میفهمه هوشنگ به زنش دست درازی کرده، از همون توی زندان اقدام میکنه زنش رو طلاق میده، یعنی مادر بزرگ تو. درسته؟ آره همینطوری بوده، ولی خب اینکه دلیل نمیشد نخواد ازش انتقام بگیره. مادر بزرگم وقتی میفهمه مهدی بلیغ از زندان اومده بیرون و 2-3 هفته‌ای هم هست که از مهدی نظری خبری نیست، میترسه. شبونه فرار میکنه و میره یه روستا سمت قزوین و یه اتاق از خونه یه پیرزن رو اجاره میکنه. قبلا چند باری با بلیغ و مهدی نظری واسه تفریح رفته بودن اونجا. این ده آبا و اجدادی مهدی نظری بوده. خب مادر بزرگت فکر نکرده بود بلیغ بره اون طرف و سراغش؟
اینو در جریان نیستم، ولی کلا کار اصلا به اونجا نرسید. یه روز پسرعموی مهدی نظری که مشتی صداش میکردن مادر بزرگمو میبینه و باهاش سلام و احوال پرسی میکنه و احوال بلیغ و پسرعموشو میپرسه. هما به رو خودش نمیاره، میگه خوبن و سلام میرسونن و این آقا هم کنجکاو میشه که چرا پسرعموش و مهدی بلیغ نیومدن. هما میگه تنها اومدم یه حال و هوایی عوض کنم. اونم دعوتش میکنه که بره خونه‌شون. مادر بزرگ من میگه ان شاءالله حالا آقا مهدی که بیاد میایم یه سرم بهتون میزنیم. مشتی یا همون پسرعموی مهدی نظری یه هفته بعد از این ماجرا پسرش رو میفرسته قزوین برای تحویل گندم به سیلوی دولتی. حدود ساعت 11 صبح خبر میرسه پسرش موقع بار زدن از بالای ماشین افتاده و پاش در رفته. بنابراین خودش مجبور میشه همراه راننده بره قزوین برای تحویل بار گندم. کار وزن‌کشی و حساب کتاب معمولا تا بعد از ظهر طول میکشید. بنابراین مشتی ظهر میره بازار که هم نهار بخوره و هم به فامیلش سری بزنه تا نوبت تحویل بارش برسه. در مغازه یکی از فامیلا تو بازار قزوین که میرسه میبینه طرف حالش خیلی آشفته است و صفحه حوادث روزنامه اطلاعات رو بهش نشون میده و میگه بنده خدا مهدی پسرعمو به رحمت خدا رفته. مشتی با خوش فکر میکنه یعنی مهدی نظری اینقدر تو تهران معروف بودی که مرگش رو تو روزنامه چاپ کردن. طرف واسش تعریف میکنه جسدش رو تو زیرزمین خونه دوستش پیدا کردن. میگه نیم ساعت قبل تلفن زده به فامیلا تو تهران و که گفتن هنوز پزشک قانونی جنازه رو تحویل نداده. مشتی تا از صبر میکنه که کاراش تو قزوین تموم بشه. وقتی میرسه دیگه ساعت 10 شب شده بوده. یه راست میره سراغ هما زن مهدی بلیغ و بهش میگه تو خبری از پسرمون نداری؟ هما میگه نه والا مگه چی شده؟ مشتی میگه تو روزنامه نوشتن تو تهران کشتنش. شما چیزی نشدی؟ هما که حسابی دستپاچه شده بود میگه فردا میرم زنگ میزنم به شوهرم ببینم چی میگه. اگه چیزی شده بود که به من خبر میداد. مشتی یه ذره دو به شک میشه و تصمیم میگیره فردا دوباره بره قزوین تا به فامیلشون زنگ بزنه که مطمئن بشه خبر درسته یا نکنه تشابه اسمی بوده. بعد که خبر مرگ پسرعموش یعنی مهدی نظری تایید میشه به فامیلاشون میگه زن مهدی بلیغ اینجاست و خبری هم نداره که متوجه میشه اصلا قاتل پسرعموش مهدی بلیغ بوده. مادر بزرگم همون روز میفهمه که دیگه اونجا جایی موندن نیست و باید بره. برمیگرده تهران؟ نه، بی سر و صدا وسایلش جمع میکنه و میره گیلان و توی یه روستا حوالی لاهیجان یه جایی دست و پا میکنه با یه اسم دیگه خودش رو به مردم محلی معرفی میکنه و اونجا میمونه. ماجرا از این قرار بود که 17 تیر سال 1338 وقتی پلیس در حال تحقیق درباره سرقت طلا و جواهرات از زرگری امین بوده مهدی بلیغ دستگیر میشه. اون موقع بلیغ با مادرش و برادرش زندگی میکرده. پلیس برای پیدا کردن طلا و جواهرات میره خونه مادرش رو تفتیش میکنه و یه مقداری از طلاها رو پیدا میکنن. خبر توی روزنامه‌ها چاپ میشه تا اینکه یه مردی میاد و میگه صاحب این عکس یه خونه از من اجاره کرده بوده تو قلهک واسه 4 ماه و یه قرون اجاره هم نداده و رفته. پلیس با حکم بازرسی میره خونه سابق بلیغ تو قلهک که شاید بقیه طلا جواهرات رو پیدا کنن. موقع بازرسی ناصافی کف زیرزمین باعث میشه اونا زمین رو بکنن که به یه جسد متلاشی شده برمیخورن. پزشکی قانونی تشخیص میده 1 ماه از مرگ گذشته و بعداً از روی لباسش و چند تا از نشونهای دیگه‌اش مشخص میشه که جسد متعلق به مهدی نظری رفیق و همدست مهدی بلیغ بوده. مهدی نظری یه استوار اخراجی ارتش بود که از زنش جدا شده بود و با کلفتش و پسر نوجوانش زندگی میکرد. اون مرد عیاشی بود که فقط با جماعت خلافکار نشست و برخاست داشت و یه مدتی هم به اتهام حیف و میل اموال ارتش تحت تعقیب بود و به حبس و پرداخت خسارت به دولت هم محکوم شده بود که دوستش یعنی هوشنگ میره واسش سند میذاره و ضمانت میکنه که اموال دولتی رو برمیگردونه. البته هوشنگ خان هم سندش جعلی بود هم به عنوان ضامن ول کرده بود و از ایران رفته بود. مهدی بلیغ بعد از قتل نظری این ور اونور میگفته که خبر قطعی داره که مهدی نظری رفته اروپا و همونجا توی تصادف مرده. همین حرف باعث شده بود که فک و فامیل دنبالش نباشن تا وقتی که خبر کشف جسد نظری منتشر میشه و کلفتش از روی دکمه‌های فلزی کت سرمه‌اش میگه این دقیقاً همون لباسیه که نظری آخرین روز موقع رفتن از خونه تنش بود. پرونده اتهامی مهدی بلیغ بعد از صدور کیفرخواست برای رسیدگی به دادگاه جنایی تهران فرستاده میشه ولی مهدی بلیغ یه بار موفق میشه از زندان قصر و یه بارم از کاخ دادگستری فرار کنه و اینطوری میتونه محاکمه‌ش رو عقب بندازه. هما تو این مدت لاهیجان بود یا برگشت تهران؟ نه، تو همون روستا موند. چرا؟ آخه بلیغ که افتاده بود زندان. خب بلیغ کلی سابقه فرار داشت دیگه. قبل از اینکه محاکمش کنن و بهش حبس ابد بدن 2 بار از دست مامورا در رفته بود. هر بارم خبر فرارش میرسیده مادر بزرگم بیشتر وحشت میکرد.
خب بنده خدا همش کابوس میده که بلیغ اومده سراغش تا کلکشو بکنه. پس همونجا موندگار میشه. اولش فکر میکرده بالاخره به خاطر قصد به بلیغ حکم اعدام میدن. بلیغو به خاطر 12 تا اتهام گرفته بودن. حتما خوندید که خیلی باهوش بود و سرزبون داشته. آره. تو زندان تمام کتابای حقوقی رو خونده بود، جوری که به قاضی میگه من نیاز به وکیل ندارم، خودم از خودم دفاع میکنم. و جالبه که از 11 تا اتهاماش هم تبرئه میشه، فقط مونده بود همون قتل مهدی نظری. تو اینا رو از هما شنیدی؟ نه اینا رو خودم خوندم. آدم عجیبی بوده. شنیدی چیز به انگلیسی و عربی کاملا مسلط بوده؟ مامانم از مادر بزرگم شنیده بوده که کلا اصلا اعجوبه‌ای بوده لامصب واسه خودش. چند باری فرار میکنه میره عراق و لبنان، همونجا زبان عربی رو کامل یاد میگیره. انگلیسی رو نمیدونم از کجا، ولی انگار تو زندان از یه زندانی یاد گرفته بوده. هما میگفت کلا طرز حرف زدنش و اطلاعاتش جوری بود که مامورای زندان بهش احترام میذاشتن. آخرش هم حکم اعدام نگرفت، نه؟ منم مثل شما اینا رو شنیدم. آره ظاهرا تا آخرش اعتراف نمیکنه. مادر بزرگت کی برگشت تهران؟ وقتی خبر رسیدش که حکم ابد گرفته. بعدش هم گفتم مهدی بلیغ توی زندان معتاد شده و اصلا حال روزش خرابه. دیگه مهدی بلیغ قبل نیست. پس هما خیالش راحت شد که دیگه بلیغ معتاد شده، دیگه نمیتونه از زندان فرار کنه و اینا. آره احتمالاً بعد از قتل نظری هم دیگه بعید بود کسی بخواد ازش دستور بگیره که زن سابقش رو سلاخی کنه. چند ماهی بعد از انقلاب بلیغ هم مثل خیلی از زندانیای دیگه آزاد میشه، ولی همونطور که مهتاب گفت دیگه این بلیغ سابق نبود. چیزی از مال و منالش رو باقی نمونده بود. اعتیاد و حبس طولانی مدت هم از اون شیر ژیان یه موش ترحم برانگیز ساخته بود، تا اینکه یه روز تصمیم میگیره برای سر و سامون دادن زندگیش دست به معامله تریاک بزنه تا شاید بتونه پولی به دست بیاره، که البته این آخرین تصمیم اشتباه این مرد بی‌نهایت باهوش بود. مهدی بلیغ زیر پل سدخندان دستگیر میشه و مدت کوتاهی بعد تو 25 فروردین سال 1360 به حکم صادق خلخالی به همراه 6 نفر دیگه تو خیابان ناصر خسرو به دار مجازات آویخته شد. بعد از اعدام بلیغ مادر بزرگم برای اولین بار بعد از 24 سال احساس آرامش میکنه و یه نفس راحت میکشه. واقعا چه دوران سختی بوده براش. از هوش مهدی بلیغ میترسید. میگفت اون آدم نقشه هایی میکشه که به عقل هیچ کس قد نمیده و واسه همین هیچ وقت کلا آرامش نداشت دیگه. تو چند ساله بودی مادر بزرگت فوت شد؟ فکر کنم 15 سالم بود. یه سوال بپرسم، مهتاب ناراحت نمیشی؟ نه اگه ناراحت کننده نباشی. ببین، فارغ از این که مهدی بلیغ کی بوده و چی کار کرده، هیچ وقت اهما پرسیدی چرا تو مدتی که شوهرش زندان بوده بهش خیانت کرده؟ خب این سوالی بود که همیشه تو ذهن من و خواهرم هم بود، ولی خب هیچ وقت جرئت نکردیم ازش بپرسیم. البته اگه میپرسیدیم من فرقی نمی‌کرد. آخریا هما یه پیرزن بی‌عصاب بود که به خاطر سالها ترس بیشتر موقع دچار توهم بود. نظر خودت چیه؟ خودت چی فکر می‌کنی در این مورد؟ فکر میکنم برای فهمیدن این موضوع باید رفت دهه 20 و 30. این مدلی فکر کنید داستان یکم ساده تر میشه. مثلا فکر کنم مادر بزرگم مهدی رو خیلی دوست داشته و وقتی حس بی‌پناهی بعد از رفتنش بهش دست میده باعث این داستان شده. نمیدونم واقعا چی باید بگم. دوستای عزیز و نازنینم، اینم از سرگذشت همسر مهدی بلیغ که تا حالا هیچکی بهش نپرداخته بود. امیدوارم براتون جالب بوده باشه. به هر حال تمام کسایی که با خلافکار نسبتی دارن، حتی اگه خودشون جرمی مرتکب نشده باشن، همیشه زندگی پر از ترس و هراس دارن دیگه. و این سرنوشتشون میگه که گاهی اوقات دست خودشون هم نبوده و بیخبر وارد زندگیشون شده که بعداً میفهمن کاش هرگز بازی سرنوشت اونا رو سر راه هم نذاشته بود. ممنونم از مهربونی و صبوریتون که این برنامه رو تا آخر دیدین. خیلی خوشحال میشم که کامنتاتون رو در این مورد بخونم و بدونم چه چیزایی در این مورد شنیده بودین و میدونستین. بازم ممنون بابت حمایت‌های همه جورتون از کانال کارآگاه اسمی. تا برنامه بعد و دیدار مجدد، خدا نگهدار.